الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام قوما، دوستا و مخیرینی که همیشه قد از ما استاد بودین و در آواز از ما در پوستر از ما لبیک گفته برای مریضا، برای نیازمندا کمک کردین. ما بسیار تشکری و ممنون شما هستیم دوستا. قوما نگفتنم نه امی دختری که ذره و فوتی شما بلی از ویدیو میگرنین که نه از وطن آمده بودک برای علاج در کویته و ما برای از پوست کردیم که شما مخیرین کمک رای کردین که کمک ها در پیش کربلایی جمع شدک و از مابین از او کمک ها بلده علاج از او دختر مصرف شدک و درگی از او دختر معلوم شدک که او چیز مریضی داره. باز دیگه بابیش اونا را پس که دواتن بردک و علاج از اونا تا هنوز مکمل نشده. علاج از او ادامه داره و بابیش اونا را بردک دواتن. امو کمک هایی که شما رای کرده بودین بلده از مو دیگه امور آمادیم تا که بلده شما برسنیم که کمک های نقص جمع شده بود و نقص مصرف شده کمش منده که مورد صبح دیگه صبح رای مونی و نمبر باب دختر که نام باب دختر نسیم است. نمبر شمینجی بله ویدیو شما در اکتو مونین شما زنا همه طوراری که مومگی شما میتونین که از اونجا هم تایید کنین، میتونین نش پرسان کنین نمی باقی مانده پیسه که چند مانده یال کربلای موگه و شما بس صبح دیگه صبح فون میتونین بلده از نه که پیسه رسید یا نرسید که از گردون از مو امو داینی که در گردون از مو بوده که مو بلده شو امو داین را خلاص کنن. خب سلام علیکم کربلای. سلام برای خیرین، برای برادران سلام علیکم و رحمت الله. برادرای خیرین متشکر از کمک و از امداد شما که برای یک بیچاره یک مظلوم کمک میشین. یک جهان تشکر. ارچشون با خدا باشه. اینمی پیسه که از بیرون آمده بود، اینمی لیستی که در دست از من رسیده بود از برادرای بیرون یا از داخل، اینمی خدر پیسه جمع شده بود. کلمه دلنواز امرایشم گفتک مبلغ چند هزاره؟ 5,19,810 روپیه. 5,19,810 روپیه. اینمی از مردم بخشی از ما آمده بود. باز ما که در اینجا کرایه موتر دادم، در اسلام آباد رای کدم. باز شاهدم کیه بابی فدایه که ترجمان زیاد بودن. یعنی میره 4,000 چنده؟ 4,000 ما بخشی زیاد رسوندم. منده 1,15,000 دیگره منده که اونمور بخشی شرعینی ما امرای دلنواز حساب کدم. بابی فدا که ترجمان بود دیم است همینجی. دیگه یک چند نفر از برادرای پشی هم همینجا هسته که برادری گل ما یعنی توتال حساب دادم دیگه دمی لازم سری پولی سلا دیم دیگه بخیر از خدا تا نپریدم دیگه حساب خوب دقیق بخشی از این مریض رسوندم دیگه. و سلام علیکم و رحمت الله. جور باشین قوما، متشکر منی از کربلای صاحب که قدر ذمه داری کلان را عهده گرفت و ذمه داری را که صحیح طریقه عملی کرد و کار کرد. و نگفتنم نه دوستا که اگر شما پیسه از ما در آقای کربلایی رای نکدین یا در پیش گو کسی دیگر رای کدین، او پیسه کسته پیش از ما نه لیست چسته و نه پیسهش در ما رسیده. یک لیست پیش حاجی هسته و پیسهش نمده. لیست قوما پیش حاجی قنبر هسته اما پیسهش نمده، لیست همده دیگه. از برادرها که اونجا از استرالیا جمع کده یا از امریکا جمع کده از کجا جمع کده، یعنی می از قوما پیسه نمده، پیش از ما نمده. یعنی می پیسه 2 قلم از استرالیا هم داد. یکشی به نام عزیز بود 60,000، یک دنشی که به نام کی بود دویشی 26,000 بود. یعنی می هر دو قلم از استرالیا هم داد دیگه. یعنی اینجا آدمایی که ما نمیشناسیم مورد ده دیگه نام از ما کس نه والا کده نه برادری گل ما گرفتم دیگه. یعنی می پیسه تقریبا 1,000 چند هزار همینجا از کویتا جمع شد. 1,000 بسیار زیاد تشکر. این پیسه که منده بوده 1,15,000 روپیه ایرم کسته بلده ازی باب دختر مورایی کده و نمبری باب دختر نسیم که نام دخترش پروانه است و یک شی که شما در روی تریمین کنن بله امزی ویدیو است. شما میتونین که امی تورار که ما گفتی شما میتونین که از اونجا کنفرم کنین در واتساپ نسیم. حالا که در بسیار زیاد تشکر. جور باشه.